بسم الله نور. سلام سلام بر شما همراهان خوب مردم خبر. صبحتون با نور الهی روشن و نور خدا بر قلبتون جاری. خوش آمدیم به بخش خبری 8 صبح امروز 18 روز از آبان ماه و شروع میکنم خبرهای امروز رو که بیشتر متاثر از زمین لرزه آذربایجان شرقی هستش. به گفته مسئول مرکز لرزنگاری دانشگاه تبریز، از ساعت 2:17 بامداد روز جمعه که نخستین زمین لرزه 5.9 ریشتری در شهر ترک شهرستان میانه رویداد، تا کنون 153 زمین لرزه در این استان ثبت شده. اما آخرین وضعیت مناطق زلزله زده رو بشنویم از زبان استاندار آذربایجان شرقی. بیش از 1500 واحد مسکونی متعلق به روستایان عزیز در اثر این سانحه تخریب شدند، ولی تعداد معدودی بیش از مثلا 30-40 واحد 100% تخریب شده. اینها رو الان در اسکان موقت در چادرهایی که هلال احمر تدارک دیده اسکان دادیم، با همه وسایل گرمایشی، لباس، پتو، همینطور زیرساختهایی که ایراد پیدا کرده بودند، آبرسانی، برقرسانی، همینطور گازرسانی، الان گرمایش به نحو مناسبی تأمین شده، ولی تمهیداتی اندیشیده شده که از طریق سپاه پاسداران، همینطور بنیاد مسکن که کانکس های ویژه‌ای برای این نوع اسکان دارن، انشالله فردا تأمین خواهد شد. آقای استاندار، البته الان فقط حدود 19 ساعت از زلزله میگذره، آیا همه موارد مورد نیاز هموطنان زلزله زده مهیا شده یا هنوز کمبودهایی وجود داره و مردم چطوری میتونن به هموطن زلزله زده کمک بکنن؟ خدمت شما عرض بشه که اون چیزی که مورد نیاز هست برای اسکان و تغذیه اینها تدارک دیده شده، ولی بخشی که مربوط هست به آوار برداری و احیاناً بازسازی که باید انقریباً شروع بشه نیازمند مساعدت مردم هست. ما از طریق رسانه ها خواهش کردیم که مردم خودشون مراجعه نکنن، اگر میخوان کمکی بکنن، کمک های مربوط به نیازهای آنی مثل غذا و پوشاک و لوازم بهداشتی، دارو و امثال هم رو به هلال احمر تحویل بدن، و اگر میخوان کمک نقدی داشته باشند که بسیار مورد نیاز خواهد بود برای بازسازی، باز به حساب هلال احمر واریز بشه. با نگرانی جدی به لحاظ تأمین امکانات اولیه برای روزهای اول نداریم، ولی انشالله برای روزهای آتی که بازسازی شروع خواهد شد نیازمند همراهی و هم مساعدت همه مردم. و اما وزیر ارتباطات در حساب کاربری خودش در توییتر اعلام کرده که سایت های ارتباطی مناطق زلزله زده آذربایجان شرقی در وضعیت سبز هستند. و در خصوص وضعیت ارتباطی مناطق زلزله زده هم گفته که تمامی 2024 سایت ارتباطی در وضعیت سبز هستند، تا کنون مشکل دسترسی نداشتیم. با دقت از نیمه شب مشغول پایش شبکه و افزایش ظرفیت هستیم و وزارت ارتباطات امکانات خودش رو برای امداد رسانی بسیج کرده و در آماده باشه کامل به سر میبرن. اما ویدیویی رو دارم براتون، ویدیویی تأسف‌بار که در فضای مجازی داره دست به دست میشه، مربوط میشه به زهرا، دختر شیرین زبان روستای ورنکش، به عنوان یکی از قربانیان زلزله به همراه آرزوهاش به خاک سپرده شد. توی این فیلم داره میگه که ما معلم نداریم، نمیتونیم درس بخونیم. ادامه شو با هم دیگه ببینیم. بله، ما هم خیلی متاثر شدیم از این ویدیوهایی که منتشر شده و تسلیت میگیم به خانواده های داغدارشون. بسیاری از مردم هم برای حفظ جان خودشون تمامی شب رو در خیابان به سر می‌بردند و در این میان زوجی که مراسم عروسیشون رو برگزار کرده بودند و برای حفظ جان خودشون تمام شب رو، اولین شب البته زندگیشون رو، در خیابان سپری کردند. Thank you.
و ما همدردی با زلزله زدگان آذربایجان شرقی هم مشاهده شد در آهنگ حیدر بابا در کنسرت رحیم شهریاری. حیدر بابا یا مسلم چند سالا گرم بده امر گشتی که تارا اسم بده بریم سراغ ادامه خبرهامون که براتون انتخاب کردم برای این بخش. و نخستین تصویر سرنگونی یک فروند پهپاد ناشناس توسط سامانه‌های پدافند هوایی ارتش در بندر ماهشهر استان خوزستان. این ویدیو رو با هم ببینیم و همچنین جزئیات سرنگونی پهپاد متجاوز به حریم هوایی ماهشهر رو بشنویم از زبان استاندار خوزستان. ساعت 2:05 بامداد امروز جمعه پهباد ناشناسی به ماهشهر و بندر امام نزدیک میشه که خب راهدارای پدافند هوایی ارتشون رو ردیابی میکنن و تشخیص میدن و بعد از اقدامات لازمی که پدافند هوایی جنوب غرب کشور انجام میده پهباد رو با موشک مورد اصابت قرار میدن و نابود میکنن. پهباد قطعا از پهبادهای بیگانه بوده و خارجی بوده که برای اقداماتی که بیگانگان دشمنان ما میخواستن انجام بدن فرستاده شده بوده که به حمدالله در طور پدافند هوایی جنوب غرب ارتش گرفتار میشه و نابود میشه. این نشان از هم به اصطلاح آمادگی کامل نیروهای مسلح جمهوری اسلامی برای دفاع از تمامی طرزی کشور، دفاع از منافع اقتصادی مملکت، دفاع از سایت های صنعتی و اقتصادی کشور داره که به حمدالله موفقیت آمیز عمل کرد. و اما خبر دیگری که براتون انتخاب کردم برای تو این بخش که بازتاب زیادی در فضای مجازی داشته مربوط میشه به واکنش تند قالیباف به اظهارات شهردار تهران درباره فروش شهر در زمان مدیریتشون. ببینیم. ازش پرسیدم، اتفاقا از همین قصدم پرسیدم که شما اون زمان چقدر مثلا تراکم میفروختید، اصلا از تراکم فروشی از کجا شروع شد؟ خودشون از آن کردن که از زمان من شروع شد، از زمان قبل از من. بعد گفتم بچه طور الان یک دیگه چیزایی که دیگه میگن آقای حناچی مثلا میگه که قبل از ما شهر رو میفروختن، الان ما نمیفروشیم. یعنی واقعا اینجور همه رو فروختین شما الان؟ حتی یه سری نقدایی هم بهتون میکنن که زیاد بلند مرتبه سازی کردین. حالا نگو کنید ما که واقعا سر پا تقصیر، ما اصلا هر نقدی رو واقعا میپذیریم، هر بحثی که واقعا بشه به قول من رو گردنمون از مو باریکتر، ولی واقعا در قبال حرفهای غیر منطقی، حرفهایی که افراد به جایی که ذهنشون رو، مغزشون رو، انرژیشون رو خلاصه بگذارن به این مردم خدمت کنن، دیگه مجبورن با چونهشون مجموعهشون رو اداره کنن. وقتی آدم کار نمی کنه، میخواد تو قدرت بمونه، با چونهش هم اداره کنه، دیگه هر حرفی رو میزنه.
به پایان این بخش خبری رسیدیم و کلام آخر در این بخش: بهترین جفت در جهان خنده و گریه است. آنها معمولاً یکدیگر را همزمان ملاقات نمی‌کنند، ولی زمانی که یکدیگر را همزمان ملاقات کنند، آن لحظه بهترین لحظه زندگی شماست. لحظه‌هاتون سرشار از حس خوب زندگی. فرجامتون نیک. با مردم خبردار تیوی آنلاین باشید.